بعضی تصمیما وسط یه روز معمولی میافتن رو قلبت. تصمیمایی که حتی اگه مدت‌ها توی ذهنت بودن یهو واقعی میشن. وقتی برای تعطیلات برگشته بودم ایران، بین دیدارا و روزمرگیام یه حس عمیق با هم حرف زد. وقتشه که برگردم، اما نه به نقشه‌بان. وقت خداحافظی بود با شهری که برام خونه شده بود، با آدمایی که یه تیکه از قلبم شده بودن و 2 سال عمری که توی آذربایجان سپری شده بود. همین شد که وسایلامو جمع کردم، حرکت کردم به سمت تبریز و بعد جلفا و مقصد اصلی تا برسم به شهری که 2 سال از عمرم اونجا گذرونده بودم، یعنی نخجوان. به هیچ کسی چی نگفته بودم. مدام داشتم توی سرم سناریو میپیچیدم که چجوری باید به دوستان بگم که من دارم برای همیشه میرم. و این بود که کل راه ذهن من درگیر بود، کل مسیر. از یک طرفم نگران بودم، نگران آینده‌ای که داشتم انتخاب میکردم، نگران جایی که قرار بود برم. تو راه برگشتم به نخجوان حس عجیبی داشتم. میدونستم این بار فرق داره. نگاهم به تابلوها، به راه، به کوههایی که همیشه همراه بودن، پر از دلتنگی بود. کوههایی که همیشه همراه بودن، پر از دلتنگی بود. شهر هنوز همون بود، اما من نه. مسیر طولانی بود. از شیراز به تبریز، از تبریز باید میرفتم به سمت جلفا و این مسیر رو ادامه میدادم تا بالاخره میرسیدم به خود نخجوان. بعد از عبور از مرز زمینی جلفا، رود ارس و چرپو، بالاخره ما به نخجوان رسیدیم. اینجا ورودی شهر زیبای نخجوان در قلب قفقاز. این چند روز آخر رو گذاشتم برای لحظه ها. سعی کردم خاطره بسازم، نه فقط خداحافظی کنم. نشستیم دور هم خاطره گفتیم. از روزای اولی گفتم که هیچ کدوممون بلد نبودیم چطور توی این شهر زندگی کنیم. و بعد کلی خندیدیم، سکوت کردیم، چای خوردیم. همه چی قشنگ بود چون میدونستیم آخرشه. ولی به جای گریه زندگی کردیم. توی تمام این مدت هر وسیله‌ای که برمی داشتم انگار یه لحظه خاص رو توی ذهنم مرور می‌کردم. یه لیوانی که باهاش بارها چای خوردم، یه شال که تو بادای زمستون نگهم داشت. همشون شاهد بودن، اما فهمیده بودم که برای شروع تازه باید سبک سفر کرد. دل کندن آسون نیست، ولی گاهی لازمه تا جا باز شه برای چیزای جدید. نمای بارونا رو توی خیابون اومد، شاخ گل من نیومد، سایمونم آسمون شد، ماه آسمون در اومد، شاخ گل من نیومد. وای همه گلا میدونن دورنگ بهار نمیشه. وقت رفتن بود، راهی پر از ابهام و امید. از دل قفقاز داشتم دل میکندم، با چمدونی پر از خاطره، قلبی پر از محبت و چشمی که دنبال فردا بود. نمیدونستم دقیقاً چی در انتظارمه، ولی میدونستم که نخجوان همیشه یه بخشی از من میمونه. خدا حافظ شهری که یادم داد خونه‌گاهی جاییه که آدمای توش دوست دارن. Sana mən get demədim ki, mən incit demədim ki, mən dedim sevməyi öyrən, məni öyrət demədim ki, sana mən get demədim ki, məni incit demədim ki, mən dedim sevməyi öyrən, məni öyrət demədim ki, getmədim başı bəlalı, sana qalmayıb gümanım, daha
daha sevmirəm mən səni. Dəyişib fikri xəyalım